ولی کرو بینه بیاد لاسه تنیابی یه روز کرو بی میمونه آنم نواسته من خواستم بینم چه کی پیازم چی کردی فاطمه؟ فاطمه ناراحت نبود خون پیدا هرچند خواستی خون پیدا بشه تاچ پیدا عزیزم قانون نسترم کجا تاچ پیدا بیا نگران دارم دو روز گوشیم جوابی گم یکم نامم نسترا خونه با آتینه بی؟ یا محمد؟ ایدی؟ فرستامش برا سر کار هیچی نگو؟ که نه 5 دقیقه دوباره یا پیو ایره یه جایی که واقعا کار بکنی چطور؟ فاطمه نونی چند روز عیدی چقدر پرس و پیکه هیچی هش نگم تا همیچی هش نگی لونه یه دفعه چنه؟ چند روز یه سره اگه فاطمه رو کرو فاطمه کرو همیچی برشگم به این مسابقه چقدر لرز دیگه عادی لرز عادی دکتر چند نگو؟ نه میخوامش بخورسم تو رو میگو خواب خانه میره نه فاتی چای چطوری خسته کنستم؟ چایی نخوریم هیچی نخواه کنم داخلش؟ از اون بعد یه خیالت نبود خم همه چی زیت انجام دارم خم هوا تو دارم سی و چند روزی هم که از اتفاق نبوخش تو به فکر کنم تلوفی؟ از لحاظ خوب تلوفی نه لحاظ 3 کیلومتر تلوفی اساسا بی آبری جوران تلاستیش که جبران میکنم کلمه بلند نیست جبران میکنم های خوبی بری هوای آزادی جایی هم میبره کار نشد فقط دستور به بار خیلی خوشحالی بچه‌ها خوشحال نیستم از یه لحاظ ناراحتم از یه لحاظ اصلا اختیال تو راحت اختیال ما هم راحت و مشکلی که قرار بود زندگی کامل خراب کنه راحت رو بیم و یعنی خوشحالی نداره دیگر راحت تری آزمایش طبیعی آزمایش هم میبید که باردار نیست طلاق تسلیم راحتی به نظرم تو بیشتر خوشحاله بودم حالا ایسه میگو بهتا یه هفته 10 روز بگذاره با هم دیگه لینا بیا چایی بخور مامان کجایی؟ دستشویه خودم میرم میشونم نه مامان خودت قشنگ خود تا بشور بیا میشونم؟ آفرین بهش باشیم بریم تو اتاق بازی کنیم سر صدا نکنیم مامانی بخوابه لینا پاشو دیانا پاشو عمه بخوابه بلند شو بریم تو اتاق باشه الان بازی میکنیم با هم دیگه لینا پاشو بیا چرا؟ دوست نداری با هم بازی کنی؟ چرا؟ مامان بیا اشکال نداره بیا بغل باش ماما الان میام دختر نازم تا ظرفا بشورم فاطمه نهار چی خیلی سیتون البته خدا حامیده نیستی که بابام حوض چیزی کرد یه چیزی با هم دیگه خودمون
بازی کنیم چمچم بازی کنیم چمچم بازی بشی ما نیفتی که ایدیتنی چی خیرو باز کنم بیا بالا کرد میخواد بالا بریستم اومد ما برو داخل دعوا رو نبینیم باشه؟ تو باشی چشم بیا برو تو تا بیا یه سیش بگو شابی چی خیلی ما؟ من تو میرم سبب کنم من نگاه رسته کار من کارتی نداشتم خب طالب کارچی ندیوسم برگر کورت گم کنم سرا یک ماه تمومه من دونم الکی را قهوه خونه کافه برگردی ایدی کار بگیرم نامه ایدی بعد مردم باید چی کنن چی کنه نیچه یک ماه هیچی کنی تو فقط ایره برگردیه عصبی کردی تا هم در فاطی اومد؟ تو زیبی یا فاطمه ها فاطی اومد عشق تو من چه اومد؟ کی اومد با گیرو نه برش کن سلام گرش نکن ببرو بر نه خوبی؟ برکه بزنه بخواسته چه ببرو می؟ بر یه ساعتی اسمونه سلام سلامت بود بل بخواسته ولی ببرو سرا چند سرم غرغر خوب بلون خوب کوبری ببرو سرا یه کاری بجو بای مردم اصلا ته چی کنی بای ما مردم مستر زیرم آمده چند سر ساقی بر خطامه باشه پریس ببینی زینه حامله یه رفتی لای تو تمره هیوش بچرد این دورم بهونه بمینم سب دورم بمینم بیاسته برای گور تا گم کن تا کار پیدا نکردی نیوجو برو سر تا کار پیدا نکردی پات نمیمونه علیکی مثل اینو فقط را تا دم برگردنه که میتونه همیشناسم برای یه را تا دم برگرده کار بگیرم لباسه جلو همون هیچی بهتر بقید معنی دیده پولیس خود احنا خیلی حرف خوبی میزنی همون رو رایته یک بیم ازوری بود خیلی حرف میزنی ما آدم چشونه ایدونه چون مثل سج گربه ببینه نقشه ایدی خوشحالی و بام تو باش برخورد همین لیلا استش خوبه بزنم همین لیلا فقط به دردش خوره شیطونه رو تو رقم نسیم و فقط واسه میره لبخند بزنم و بلایی بسرشی جونه کی پیاز چقدر پرو رو بیه یه اصلا زور باش میرسه این گوجه بادم جون میخری یا نه خیلی پرو بیه فکر کنم با خواهش بید درسته بیدار تو دهلا بومه هم داره قشنگ داره لاته بعد دکتر قرصی چی داد فاطمه بیبش بخره؟ اون نرم داخل خشته نرم داخل نرفتی داخل تو باش؟ نه اصلا غیر قانونی نیدشت ما فیلم بگیریم منو چه نساله باز نه؟ ها بیا جزاک با چه باحال چند ساعت رئی؟ کار خوبی دوستم چه کاری مثلا؟ ما ثابت کرده یه باری تازه خالی کردیم CPR که هر رو بیه سفار تو که همین 2 دقیقه که رئی دقیقا الان 3 ساعت میره کاری چون خسته رو به من اینو واقعی باریسه ای هوا چیز همین درجا پیداتون
اوسه بگه کار نی ایبینی خود ارزش نیاری تری بره سرا اوسه بگه کار نی کار هست خیلی خوبه. میخوای رو با تبیام بریم سر کارت بینیم کارت چیه کار ما سیار یه روزی بینی رونو یه روزی بینی ضعیفه. ضعیفه کار چه ضعیفه بینیم دوباره ما نهیچی بیشی دستی چایی برم فاطمه تعجب من اینجوری حرف بزنم. تعجب ها؟ بده برای وقتی گیر و دونه نه بدش کن چه چه؟ چیکارش داری؟ اول حامله ایشه حامله ایش لیشه چه؟ ها؟ من چیزی نیازه که زنی بزنم هم کار رو چسی که باید استرس ها خوشی بگرار بالا بخور گشنه هیدی شک دارم به کار چه؟ چه کاریه که تو 10 دقیقه رفتی همه وسیله اووردی بابا دیر لذت با همه هیچ کار من نگاهی بره دنبال والا ما هم دوست دارم لذت برم ترسم یه شر بیا گردن نمیگیره تنش شر ناز کن نیایی نه چه کنی؟ آیا آبنواری درست کنم صفاتی اوه سی چی؟ سی بچم سی چی؟ تی فاطمه بچه سی بچه باش درست با آفرین درست یه خورده بیشتر درست کن من میخوام میتونم بیکار میکنم بچه خورد دارم سی نه بچت آبنار خان نه ما آبنار خان اد میخواید سیم درست کنه سی سطحه میخوام درست کنم اشناسی که چه تازه کار پیدا کرده ها کار سراس دیدی نه فاطمه؟ سراس یه دیوانه رو نهی کورو ایدی اینه نه کورو آوردی چقدر وسیله آوردی؟ سرکار چه کاری؟ بمانه من فکر بد کردم مهمانه دیگیر اصلا مهم اونا رو میشد تا همه باید ببینیم رو اصلا چکاری انجام حاصل نکنم کار بله بابا همه کار گوی شاخه بیا آخر جنوب یک گندی زنی شرط بیا گردن این بود با گنده کنه پای کنم یه ساعتی خوابه شد تا ساعت جواب بست شرط پای گنده یک چی به چی گاه شرط یا بنام دونم آخر جنوب شرط یا بنام شاخه تو فعلا به تا درد سر این سلام بکنم بزن آخه چی دم درد سرم تو نه بله پس چنه مگه اون روز که پاور بالا و فهمی درد سر یعنی چی چی کنی؟ چی کنم خود بهتر کنم چی کنم یعنی خیلی تا عملی نشونه دوم چی کنم هیچ کار نیده خفو زیاد نشو کن سر حرف میزنه نه یا قار کنه رو بگیرن کسی بشدی نه بفرما سه چقدر کسی که داری میانه لیلا اینو چی آوردی؟ ایدی بیشتر هنه وسیله کورو آوردی تمام ساعت بیم ایره دراز کشیده مرده که نبیام خب تو 1 ساعت هم نیست رای سر خب یه باری داشت بیا خالی کنی اوزه بار روغن که ماشک که گندی که نخود که همه چی که نمیره ها؟ نه یا خوش هم قرصه آدم بیفته ولی خدا را کی قرض دیده به تو؟ من اون سری نمی که این درامه دو نینده تیم قرض میاری ته سوپری آشنا دوست احتمال بیا که همه همه شب گوشت خلاش رو بیار بخین یاره نه ایتش بی بینمش جوش بی سلام کن جوش بی اصلا احتمالی که همه این رفته بوی جایی قرضی آورده بود بیشتر اینی که رفته بود سر کار ما باورش باشه شاید کار داره شاید تا سال آینده یکی همونه یکی سیتیستون یکی سیتیستون یه اونه سیتیستون دست من نه خدا یا شاید بزن یه اونه سیتیستون یه اونه سی ضعیفه خب چه کاری یکی داری میه سال دیتا اون نفسونی؟ تو چه کار داری؟ شاید چه کار میداری؟ خب بدبخت فاطمه خرج تیدان الان فاطمه خرج تیده مونه که سال دیده تا اون نفسونی همیتونه زوجه اگر این کار اصلاح داشتی داشتی سر نفسی هم هست چی این کنی؟ کسی خواب با یکی ده هستن میسونی نه خیلی یکی ده هستن میسونی نه خیلی غلط میکنیم های یکی ده هستن میسونی نه
حال بره بعد وقتی واسه زیادیم یعنی پاپا هم میدونم واسه اینکه زندگی تا بعد وقت بود یکی ده هم الان بسنو کردی تو من شکل نگفتی هیچ کاری میتونی بکنی من بعد من دیگیته یادت رفته تموم خرجیت میدم یادت رفته رانسا کارسشو همه رای سینجی میکنه تو چرا تو کار نکردنت بهتر کار لیش کردن تو نونم چه کاری کنی تو نه گرتگم که احمد متنفس آدم بمیرم اوه شک در مرد مخورد که وحشی خود گردم چه باش هم زبونی رو میذارم احمد چون شناسمش آفرین دیگه چی باز نکه برو همون اصلا کار چه کاری که من این وایسا کورو سرکار بایتی سرکار کوتی چه کاری که دیگر کسی پت شرکوی رسا کار کارجوری پکوی دهن دست راستی برو جرد خواهی زیاد در سهمی ماست با آخرین برام جور بزن جرد خواهی نرمده چه باید اعتماد نمونه خداحافظ من باید اعتماد داشتی بعد کارجری هم اعتماد دارم یه چه کاریه که تله یه ساعت نومه و ما دوباره زنگ ازن روزی دوباره زنگ کارجری کاره سیشه از تو میرسه کار باره شما یه باری الانیه بابره خارج کنی یه ببینی تا در روز داره خداحافظ این قصد سینجیم نکن من تو پیل دوست نوشتی بله پیل دوست دارم ولی چطور بیارش مهمه تو دوستی تو مهمه متدون کو دونم لاف بزنی ایدی این گم ایدی لیلا مشکوک زنه خیلی ممنون مشکوک زنی چوش کنم میدونم مشکوک زنی چوش کنم نره معتاده بود مود لیلا ماما بیا تو اینقدر در رو باز بسته نکن بعد وقتی نار او بخره تو باشی معتاده بود میخوایی که پیل داشته باید چه بسونه بکشه ولی خیلی مشکوکه یه نه توبی یه هفته خواه برم حسین مهم نیستم ما هم شاید یه هفته مهمون شام بود تو خودمونی و ایدی خیلی مشکوکی جلوتر نتوبی تا اصلا رفتاری تو باش دیبی خیلی مشکوکی نام داری آلیکسونه نصف شوی و حالا مثلا روز نوبی یا دوباره همش به خوی ایرسه ایرای یا اون جلانی چنه یکی که روز 600 بار زنگ میزنه مثلا از صبح کار میاره تا شب ولی هر 2 ساعت یه بار کار داره آخه مشکوک این مزرنتره حرف الان سر کاشتی دارم اشکال نترستم کلاب میدونم چاش خیلی آرام رسید بگیرم نره برو بگیر اصلا این تیپ شخصیت دوست نارم تیپ شخصیت مقارم بخیرم تا خشن بود اصلا او تو بهتری کتک تو ایوان خیلی نه کتک تونه خیلی دلم سیت سوزم این شرایطیه که تمام درک کنم ایگو اون اتاق 20 دقیقه به نخ نیده تمیز کن نه نیده تمیزش کن میدونم نیده دست هم بینی چه کار؟ دست نه خواهم جمعش کنم تو چه طوریش کردی که حالا اگه نکن با عید جرکم بختم شما چه کار؟ تو باید سایی رو جمعش کنم نیخوام تو فقط بست فشارت نیام خیلی علیکی رو تیره از دنی پلیس باید کار بکار فقط به هر یکیش ما کنونه اینه همه رو با بیاریم سرها اوسری یه خاص بیافته یه نه باید کم روی جلوتر که برشته باشم نیست برای یاد شوی بریست دام خریم ایدیو گوچه زایفا چای بریز بیا اگر یه جور دیگه با هم دیگه آشنا بیابیم شاید رفیقات خوبی بیابیم دونستی چه؟ نیلا چوبی لباتی چو توبی هیچی خب میخوام چه توبی ساختی؟ نه بعد برم چای بریز چای داشتی ها گوی چیه ها کلاسیک بذار خطا هم به سوزن
بابا قرآن هرچی تو بی ایدی می نکشه فراموشی گروه یه چه مثل جمعی که دو خواست چه خیلی شوی رسید مثل ما خمون نیستم اما کیم؟ ما صابونه اینی ما صابونه؟ فقط لباس چرمان خونه بچه که میرو این با صابونه از فروختی بیش بشون فروختی کنش اما موقع بی که دوباره بده زیبه خب بعد تو سیپیم مجبور بیام هونلم کلم بفروشم و صابونه نه هونلم منظورم رسیبیله خب بعد پیرن هونلم میستیم دستی خاطر هم بیو فقط خمون ما هم دست لباسلی که دوری یعنی هیچی ده مال خمونی زمون هم درازه پس واسه هیچی ما کنی و لیلا وقتی یک شیط گم بشن سیدم توضیدم خب بهتم هم قشنگ سی توضیح رو اوزه دونی از او بر ایدی رفته پیلای و صابونه دوباره همه اینه نیسته الان همش پیل ایگم پیل کورا یادمش همش فکر کنم دوزیل نات کار ایدیه نه او پیلا مدامش چقدر داری؟ یه قدری دامش که به دردش بخیره نخونم کامه بردش تو یه دامش که به دردش بخیره بتره گوت بزنه بیل داشته و بچه تا آزاد بکنه البته بجز اون کامی که تی ساکارش سیمون نورمان جریانه بقیش در جریان یا چقدر بسیده این همش ما خودیه نده من بیم چه فرق کنه لیانا و لینا نیارن همین رو با هم گفتیم ما باورت که میخوام تو؟ اما یه نظر خطیری خیلی بمون خیلی برم ما با همه چی سازه گویی چه نفهمه اون بیا با خطیری خیلی بمون خیلی برم مقالیت نارم هر جور بود با کنارم جوروش هم که بگم بیا تمام بیا چی خیلی بمون ماما از اینا باید ببری بذاری تو همون که خواسته بری همون که ببرش چه معارف خونیسه فقط زوری دنی سه فشار اختیاریسته من باردارم به هر حال با استراحت کنی کم استراحت کن حواس دارید ولی شبه کار نیم ساعت هم البته 3 ساعت به من شدی اومد؟ چیگه؟ اون کاره خوری بینه چونم دستش؟ خودی خودی
قربانی دست آوری. چی آورده؟ نه دو چهار شانسی یا دوازده هم ستاره اما چه؟ ستاره چی؟ کی؟ کی؟ آمده واسه مواد چقدر پیده رو بیرست نرسون. این کیفه ایدی؟ کیفه؟ کیفش سیکا. کفش ورزشی آورده سی؟ نه اینا قیمتشون چقدره؟ چقدر؟ اینا حداقل 5 تا قیمتشونه. سیکو. پارک پوسته؟ ها. پوستوس ماره. ایدی کپشن چه قیمته؟ ایدی کپشن چه قیمته؟ بیسته چقدر؟ بیسته گوشی داری؟ گوشی داری؟ سیته بارکد چه بسه تا قیمتش بیاوره 5 میلیون و 500 قیمت این کفشه می تو رو بخیر خیلی کم شه بسونی 4 میلیونه بازار این بازار روزی سمش بازار روز خب گرونتره هر راتی آوردم یعنی آخر بازار افراد این پارک پول میدونی چقدر قیمتشه؟ پدر چی خریدی؟ اینه چه قیسه؟ نه بودم خواستیم تیم بیارم نکنه اینم قرضی آوردی. نه ایشون این رو سری چه قیسه؟ چقدر وسیله آوردی سی فاطمه؟ 300 بیاستی خوب واسه خواهم ما 20 آولش دا آورد چقدر چی آوردیم و بیا اینه همه سی خوب چقدر شده چه آوردی شد؟ چطور آوردیشون؟ نمیدونم مدت خریم شد چطور خریدیشون؟ رای چه کردی خریدیشون؟ الان قسم ندر بردیم قسم منو من نشستم پیشاد دبیلا خستم یا که برای سرکار یا که ببره نانس خواه دیگه واسه چی بپوشی؟ بترسه ایمان پیرن من از چه پوشیدی؟ حرف نزن من چی ما پیرتونه؟ ها یه بدون اگه واسه ما که به سلام میبری یه مشکوکی زنی شکرش گنی این پالتو و این کفشت خیلی گرونه نه لیلا خب من دونم شاید رفته بود یکی پی قرصیه بود یه ارزه نمال کار کنه با میشناسنش جایی که بخواد زود نه چی بارم خالی کنه جایی که بخواد زور بزنی هیچ موقع نیاز زور بزنی اگر بخواستی واسه زور بزنی ما یه هفته 10 هفته یه شما میتایی اتاقی بلش رو جمع کنی اومد ای خنده میگیره ایدی برسه کار این پالتو حداقل 5 میلیون قیمت چیکارش رو پوشش بره هی بیورزه که نترسه چند سال کار کنه الان هی کار کنه بیل بخیر پاردوسی تو این سری نه میخوام حالا میگونه با کروم اصلا دستشون کنرسی اول ما چی کرو آورده شد 5 سال زینشون یه بار یک گوهی نخواهش امیدوار رو بوده میشه ما خرجش دیدم و بارم بریم به دست رو بخیر شالم میخواه؟ کفشم میخواه؟ سی باشگاه کنم؟ دنیه رو باشگاه کنم؟ یه کنسی خوبم خواه همین هم برامه چطور این فکر؟ از قطعا داری نقشه کشیم سرت نه؟ کتنش ناسا بقولم چه همه چی مثل خواست سخت کنی بپوش بخر بگرد بکبار میخوایی نه هم؟ ما چیز سنگین میتونم بوشم سنگین کفش از خوب چه؟ سیسی شما نیست میرش کوره وسیله لآبو چیکه؟ مردی به گفتیم طلاق من میارم بیا کار دارم ها رو باید سردرارم ایدی اینو لکورا بود این نقشه ای دارم چه نقشه؟ سوکسی الان دندق تو دلقی بندی؟
جانی بیرون